با درود به شما بینندگان عزیز، با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون هستم. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب در این ایامی که وضعیت کشورمان و مخصوصا وضعیت شما مردم عزیز در شرایط خیلی خاصی به سر میبره، توصیه که به شما عزیزان دارم در هر شرایطی مراقب سلامتی خودتون باشین، چرا که وقتی بدن شروع به تخریب کرد، وقتی که آسیب‌ها پیدا شدن توی بدن و بیماری‌ها یکی پس از دیگری میتونه بر شما غلبه بکنن و اون موقع است که دیگه بدن توانایی مبارزه با این مسائل نداره. از اونجا که این روزها مصادف هست با 13 بدر، امیدوارم که این ایونت و این روز 13 بدر رو طوری برنامه‌ریزی بکنید که لااقل هر کدوم از شما 4-5 ساعت پیاده‌روی بکنید و 10,000 حداقل پیاده‌رویتون بشه. عزیزانی هم که مسن هستن نمیتونن، آمادگی بدنی ندارن، همراه خانواده میرن بیرون، سعی کنید در چند نوبت 5 دقیقه بشینید، 1 ساعت پیاده‌روی بکنید، 1 ساعت بشینید، 5 دقیقه پیاده‌روی بکنید. هر کی بر مبنای توان و قدرت فیزیکی و سایر مشکلات سلامتی که داره برای خودش برنامه‌ریزی بکنه تا بتونه یک گام‌های مهمی برای ارتقا و بهبودی نحوه زندگی سالم. دوستان، هلسی لایف استایل یک اصطلاحی که در کشورهای غربی خیلی رایج شده در این 1-2 دهه اخیر و برای اینکه ما بتونیم بهترین اطلاعات روز رو به شما ارائه بدیم، بازم 2 تا مهمان گرامی که در هفته پیش در خدمتتون بودیم، امروز هم باز دکتر حسین شکو امیری و دکتر رضا سعیدی رو از آمریکا دعوت کردیم. دوستان خیلی خوش اومدین به برنامه زنگ سلامت. ممنون از مشارکتتون در برنامه هفته پیش و در اینجا در خدمتتون هستیم. دکتر امیری، از نظر شما نحوه زندگی سالم در آمریکا یا اصلا خود شخص شما اینو چجوری مدیریت میکنید اگه یه مقایسه‌ای داشته باشیم با یک همسن شما در ایران؟ اولین چیز اینه که این همه دغدغه‌ای که مردم در ایران دارن ما نداریم اینجا. من نمیخوام دل هموطنانمون رو بسوزونم، ولی این واقعیتیه که ما وقتی از صبح پا میشیم خب میریم سر کارمون، میدونیم اگه تو سر کار رفتیم کسی با اون کاری نداره، کسی نمیاد بگه چرا آستینت کوتاه، چرا آستینت بلنده، چرا مود پیداست. اصلا این مسائل یه چیز مسخره‌ای که برای به اصطلاح دوران عصر حجر بوده، مال قرون وسطا بوده، الان که دیگه وجود نباید داشته باشه. من باید که پا میشم از اون چیزی که تو زندگی تلاش کردم بهش به اصطلاح تخصص گرفتم برم در خدمت مردم بذارم. خیالم راحته، میرم سر کارم انجام میدم، ورزشمو میکنم، با دوستان صحبت میکنم، برمیگردم میام خونه با خانواده‌ام هستم. چیزایی که اصول زندگی واقعی بر مردم. تو ایران بدبخت هر ایرانی باید بلندش از صبح، اول صبح فکر بکنه که آیا من اولا میرم سر کار، کسی بهم کاری داره، یا امروز یه روز آخری که من دارم میرم سر کار، ممکنه یه حرفی زده باشم به تجی رقبایی کسی برخورده باشه، بنده رو بیان ببرن از نظر امنیتی بخوان سینوجین بکنن، یا اینکه نباید 100 تا به خودم و به خانواده‌ام و به بچه و این برابر بگم که جیغ نزنیم بیرون، از تو خونه حرف نزنیم، برای که اگه زده بشه ممکنه زندگیمون به باد بره. این چیزایی هستش که در وقتی اینا رو داشتین شما دیگه به اصول اصلی نمیتونین برسید که همش دغدغه‌تون اینه که زندگی بکنید، زنده باشید. درود بر شما دکتر امیر. به نکته خیلی مهمی اشاره کردیم و همون استرس و مشکلات روحی روانیه که بر بدن تاثیر میذاره که ما 10 برنامه در این مورد داشتیم، با همکار متخصص روانشناس صحبت کردیم در این مورد. متاسفانه این حکومت کاری کرده که تمام مردم ما استرس دارن، حتی ما هم که بیرونیم از این استرس یه جورایی نمیتونیم خودمون رو کنار بکشیم، چون وطن مثبت دلمون میسوزه، به مردممون فکر میکنیم، به هموطنان. من یکی از دوستان از من میپرسید بهترین چیزی که در خارج داشتی تو این مدت چیه؟ تفاوتش گفتم بهترین اینه که من 30 سال آخوند ندیدم، از نزدیک سفر داشتم در خیابون هر جا که میرم و واقعا اینا یه طوری به ما فشار روحی آوردن این آخوندا که ندیدن قیافشون یه بهترین نعمتیه برای ماهایی که خارجی. دکتر سعیدی، برگردیم به همین موضوع نحوه زندگی سالم که دکتر امیر به مسائل خوبی اشاره کردن. یه همکار پرستار یا حتی یه دکتر عمومی یا حتی یه متخصص که از نظر مردم در ایران شاید به ظاهر فکر میکنن خیلی درآمد دارن، ولی یه حقوق یک متخصص در ایران رو با خارج مقایسه کنیم اصلا قابل مقایسه نیست. در همین انگلیس یه جی پی، یک دکتر خانواده، سالی 300-400 هزار پوند درآمد داره، برای اینکه 20 سال درس خونده به اونجا رسیده، حقش هم هست
و نوش جانش. ولی در ایران همون همکار این دغدغه اینو داره که باز اگر طرف ها بره بالا مردم گله میکنن، بیمار نمیتونه بپردازه، از اون بعد اون همه درس خونده باز باید نگران مسائل مالی بشه که خدا نکرده بعضی از همکاران پزشک میرن ناچار میشن زیر میزی بگیرن. خب اگه اون شرایط مالیش خوب بود، یه دکتری که رفته 20 سال درس خونده اصلا شرمش میاد، اجازه نمیده اون وجدانش بهش که اصلا چیزی به اسم زیر میزی باید وجود داشته باشه در این کشور ما. اینو شما چجوری بررسی میکنید؟ ببینید برمیگرده به نظام سلامت در ایران. ببین شما نمیتونید نظام سلامت در ایران رو مقایسه کنید با نظام سلامت در به عنوان مثال انگلستان یا امریکا. شما اگه اعتقاد داشته باشین که برای پیشرفت کشور باید یک جامعه سالم داشته باشین، باید برای نظام سلامتتون خب هزینه کنید. بدون هزینه شما هیچ وقت نظام سلامت سالم نخواهید داشت. به عنوان مثال در کشور آمریکا 17% تولید ناخالص ملیشون رو به بخش سلامت، در کشور امریکا یه چیز حدود 10-12% رو به سلامت اختصاص دادن. در کشور ایران متاسفانه در سالهای اخیر ما شاهد بودیم که میزان درصدی که به نظام سلامت اختصاص دادن پایین رفت. یک موقع حدود 5% بود، الان با توجه به این تحریم ها گزارشی که آخرین بار که من دیدم به حدود 1% رسیده. وقتی در نظام سلامت گذاری نکنین خب با این مسائل مواجه خواهید شد. تعرفه های پزشکی بسیار پایین هست. خیلی از پزشکان واقعا اصلا صرفشون نمیکنه کار پزشکی انجام بده، از سیستم خارج شدن، کارهای دیگه دارن میکنن. یک سری از پزشکان واقعا با فداکاری بسیار دارن در این سیستم کار میکنن و سعی دارن که به مریضا خدمت کنن. خب زندگیشون با مشکلات خیلی زیادی روبرو شدن، حتی اونا رو به فکر میندازه که مهاجرت کنن. یک اقلیتی هستن که متاسفانه از این وضعیت سوء استفاده میکنن و شما گفتین زیرمیزی کارهای دیگه میکنن. برای اقلیتی هستن، ولی متاسفانه اکثریت پزشکان این وضعیت رو ندارن، با یک وضعیت معیشتی مشکل دارن زندگی خودشون میدن. و این باید برمیگرده به رویکردی که شما به نظام سلامت دارین و چقدر بخواید در این سیستم سرمایه گذاری کنید. متاسفانه در ایران سرمایه گذاری بسیار اندکی در این نظام صورت. دقیقاً. و اینم برای اینکه به اهداف دیگه شون میپردازن، به حوزه‌های علمیه و جاهای دیگه با نیازهای مختلفی که راه انداختن و این کاسبیشون اونجا انجام میدن. چون برای اینا همونجوری که اشاره شد سلامتی مردم چندان اهمیتی نداره. دکتر امیری، از نظر همین مسائل اقتصادی در نظام سلامت که یکی از مهمترین رکنهای اصلی هر جامعه برای ارتقاء سلامتی هست و نحوه زندگی سالم، در آینده ایران ما چه نکاتی رو باید در نظر بگیریم که این مسئله اقتصاد نظام سلامت رو بتونیم مدیریت خوبی داشته باشیم؟ مدیریت صادق، وطن پرستانه، پاک و شفاف. باید تمام چیزایی که اجرا میشه، البته فقط در یه مملکت سیستم پزشکی نیستش، چیزهای مختلفی هست که با هم باید ارتباط داشته باشن. سیستم اقتصادی مملکت، سیستم سیاسی مملکت، تمام اینا باید با هم، حقوقی مملکت باید همه با هم ادغام بشن تا یه چیز درستی برای مردم به وجود بیاد. ولی باید احساس بشه که اون پولی که داره الان دزدی میشه از یه عده بسیار کمی، تمام بودجه مملکت تو جیب اینا رفته یا میفرستن برای کارهای تروریستی در خارج. این پولا باید در ایران خرج بشه، برای مردم باید خرج بشه. ما نمیتونیم به اصطلاح کار عجیب غریب انجام بدیم، عجیب خودمون در بیاریم پول بدیم. پول در مملکت هست، مملکت بسیار غنیه، ولی این پول ها صرف اتینای خود این آقایون میشه. یه مش خانواده دزد سرگردنه افتادن به جون ملت ایران، چه چپاولایی میکنن. خب این پول وقتی میره برای حفظ سلامت نمیمونه دیگه، معلومه، یا میره برای به اصطلاح حمایت از تروریستا در لبنان و سوریه و یمن و اینا هم ایران داره خرجشو میده. این پولش که باید برای ایران خرج بشه، نه برای اونجا خرج بشه. هر کشوری برای خودشه. ما مطمئنا همه مردم دنیا رو دوست داریم، کمک میکنیم اگه لازم باشه، همین که در اینجا داریم انجام میدیم. ولی در میگن چراغی که به خانه رواست به مسجد حرام است.
این چیزایی که خود اینا میگفتن، داستانایی که قبلا برای اینکه مردم رو گول بزنن میگفتن، ولی الان دیگه همه چی رفت کنار. فقط و فقط برعکس شده. افکار کثیف اینا باید اینا قطع بشه و مدیریت خوب و شفاف وجود داشته باشه. ماها آمادگی خدمت به مملکتمون رو داریم. برای به اصطلاح این جوانانمون الان که خیلی از جوانان تاپ نابغه ایران اومدن آمریکا دنبال کار میگردن. آخه آمریکا هم یه حد و حصری داره، اروپا هم یه حد و حصری داره، نمیتونه همینا رو جذب بکنه که. اکثر اینا موندن، خیلی ها حتی به کار تاکسیرانی و اوبر و این چیزا میپردازن. ما اینا رو همه رو باید وسایل خوبی براشون در ایران تهیه بکنیم، اعتماد خاطر داشتن به کار بیاریمشون ایران، تسهیل بکنیم برای رفتن به تخصص‌های مختلف که ایران نیاز به همه ماها داره. ما فردا روز که اوضاع درست بشه همگی به ایران برمیگردیم و ایران رو همگی با هم با کمک ایرانیان داخل مملکت و خارج مملکت درست خواهیم کرد. ما همه عاشق ایرانی و این کار رو خواهیم کرد. حتما همینطوری خواهد شد. من بارها از همکاران رشته مختلف پیام میدن که ما بیایم خارج. راستش آدم میمونه چی بگه. اگه کسی که رفته چندین سال آموزش دیده دوست داره به بیمارای وطن خودش خدمت بکنه. متاسفانه خیلی از همکاران رشته مختلف دست به مهاجرت میزنن و قشر پرستار، همکاران پزشکی عمومی خیلی در شرایط خیلی سختی هستن. رشته پیراپزشکی، چون دوستان شما بینندگان کسانی که با بیمار سر و کار دارن یه جورایی یه شرافتی در طی اون آموزش و اون دوره‌های عملی که میری طی می‌کنی، یک حس خدمتی در شما ایجاد میشه و بزرگ میشه این حس تا روزی که میری در یک جای به بیمار خدمت میکنی. دکتر سعیدی، در رابطه با همین وضعیت مهاجرت همکاران جوان و حتی من همین اخیراً یکی از آشنای دورمون بازنشست شده، دکتر خیلی خوبی هم هست، میگه من به خاطر بچه‌هام میخوام برم. این وضعیت مهاجرت کادر درمان رو به نظر شما چه توصیه‌ای میتونیم به همکاران جوان در ایران بکنید؟ ببینید در این چند میشه گفت دهه اخیر بعد از انقلاب چندین دوران اوج و فرود داشته. ما الان هم شاهد هستیم که به علت باز دوباره ایجاد تحریم‌های زیاد علیه ایران و رکود اقتصادی که در اومده و اینکه تعرفه‌های پزشکی با ایران خیلی کم هست، بسیاری از پزشکان رو آوردن به مهاجرت. حالا یک سری به سمت اروپا دارن میرن، یک سری به سمت کشورهای مجاور ایران یا مثلا ترکیه و کشورهای خلیج فارس رو آوردن که اونجا برن سعی کنن کاری بگیرن که بتونن درآمدی بیشتری داشته باشن. من توصیه‌ای که میتونم بکنم به کسانی که واقعا به فکر مهاجرت هستن که اولا با برنامه‌ریزی و مطالعه کافی این کار رو انجام بدن و بدون مطالعه به این کار اقدام نکنن. بسیاری از دوستان رو می‌بینیم که مثلا حتی به کشورهای اروپایی، امریکایی اطراف ایران رفتن و اونجا سرگردون شدن. واقعا کسی قصد مهاجرت داره، حالا به هر دلیلی، حالا من به اونش نمیخوام الان وارد شم که دلایل اینا چی هست، ولی واقعا لازمه که با اطلاعات کافی برنامه‌ریزی شده این کار رو انجام بدن که اگه رفتن مهاجرت کردن در کشور دیگه خب مشکلات بیشتر درست نشه. در نظر بگیرن که مسئله مهاجرت غیر مسئله کاری، مسئله فرهنگی هست. باید در حال مطالعه کافی در این زمینه بکنن که وقتی وارد کشور دیگه میشن دوباره یه سری مشکلات دیگه بر مشکلاتشون از همه مهمتر یک ذره صبور باشن. مملکت ما حتما به آزادی میرسه و به قول دکتر امیری همه ما هم برمیگردیم. بینندگان، صدها هزار متخصص نابغه ایرانی در خارج از کشور هست که منتظر این رژیم سرنگون بشه و برگردن و اون موقع است که دست به دست هم میدیم و مملکت رو میسازیم. دکتر امیری، ما داریم کم کم با پایان برنامه میرسیم. در رابطه با حقوق کادر درمان و همکاران رشته مختلف صحبت کردیم و عدم مدیریت نظام سلامت. وضعیت همکاران خانم در نظام سلامت ما به خاطر مرزسالاری و همچنین مسائل حجاب و اینجور مشکلات و حتی عدم حقوق برابر
یک مشکل خیلی وسیع و بزرگی است که هیچ وقت هیچ جایی بهش پرداخته نمیشه، هرچند خودش نیاز به یک برنامه جداگونه‌ای داره. ولی به طور مختصر شما اینو چجوری میبینید و آیا در آینده در اون برنامه‌هایی که در حال برنامه‌ریزی هستیم به اینم توجه خواهد شد؟ 100% این دیگه واویلاست، یعنی کار همه مردم مملکت اوضاع نابسامانه، کار خانوما دیگه به خاطر خانوم بودن از همه بدتره. بدبختا باید بلندشن برن سر کار 100 نفر به اینا ایراد بگیره. آیا خب کسی که میخواد کارشو بکنه باید حواسش جمع کارش باشه. ممکنه دفعه آسیدش بره بالا، ممکنه اون که اجبار کردن روسری سرش بذاره بره کنار. این باید حواسش به همه این چیزا باشه. وقتی به این جور چیزا بخواد حواستون جمع باشه، به کارتون حواستون نمیتونه باشه. اینا واقعیت‌هایی است که ما باید بدونیم. حالا بدبختایی که در ایران کار میکنن واقعا دلم براشون کبابه، با این همه زحمت‌هایی که میکشن باید مواظب این مسائل هم باشن و تحت تحقیق قرار بگیرن، به خاطر اینکه زن هستن. کی اینو گفته که به اصطلاح هوش و درک یه خانوم از آقا کمتره؟ من کسایی میشم که 100 برابر اون مردشون در خانه یا برادرشون یا همسرشون بالاتره. بنابراین به هیچ وجه من الوجوه این مسئله که تو زنی، این مرد، این حق بیشتری داشته باشه، اینا چرندیاتی بیشتر نیست. در دنیای اخیر، در دنیایی که ما در زندگی میکنیم، ثابت شده که همه انسان‌ها یکسان هستن، باید حقوق برابر داشته باشن و این رعایت نمیشه. در مملکت ما مضاف بر تمام مسائلی که داریم به عنوان مسائل اسلامی میارن، به خورد مردم میدن که زن نصف مرده. اگر زنا نبودن که دنیا اصلا وجود نداشت. شما حساب کنید مادرتون، خواهرتون چه عزیزایی برای شما هستن، چه انسانای فداکاری هستن. شما اینا رو میخواین اصلا حساب نکنین. شرم بر اون مردی که اینطوری فکر بکنه که زن از مرد کمتره. زن و مرد یکسانن، در خیلی از موارد هم بالاتر از مرد هستن. زیربنای اجتماع ما هست، زیربنای زندگی، زیربنای تکامل، زیربنای اِوولوشن در دنیا. اگه زن نباشه که نمیشه، که اگه مرد نباشه نمیشه. همه یکسانیم. اینو باید رعایت کنیم و احترام بذاریم. ممنونم دکتر امیری. در این رابطه دکتر سعیدی، یکی از مشکلاتی که علاوه بر تبعیض وجود داره، ببینید خانم‌ها خب موهاشون میفته اینجا، مرتب باید دست بکشن به صورتشون. در محیط مثل بیمارستان یا وقتی با بیمار سر و کار داری، اصلا مسائل سلامتی خود همکاران کادر درمان هم به خطر میفته. علاوه بر این در انجمن‌ها و معاونین درمان و نظام سلامت‌ها و نظام پزشکی‌های استان‌ها و مرکزی هم همکاران خانم هیچ جایگاهی ندارن. من چندین ساله که در انتخابات انجمن رشته مختلف بارها به همکاران خانم پیام دادم، مثلا شما چرا خودتون کاندید نمی‌کنید؟ میگه من نمیتونم رامو پیدا بکنم تو این محیط مرسالاری. پس فقط مسائل بیمارستان نیستن، درسته دکتر سعیدی؟ خیلی وسیع‌تر از این چیزی که دیده میشه. بله، ببینید این مسئله برمیگرده به نظام حقوقی که در ایران حاکم هست که خب برای یک مسئله محدودیت‌هایی رو ایجاد کرده. شما به عنوان مثال می‌بینید که در بسیاری از رده‌های مدیریتی خانم‌ها خب حضور بسیار کمی دارن، علی‌رغم اینکه در شما می‌بینید که بسیاری از صندلی کرسی‌های دانشگاه رو خانم‌ها اشغال کردن. در بسیاری از رشته‌های حتی پزشکی شما می‌بینید بالای بیش از 50% کرسی‌ها رو بانوان اشغال کردن. ولی وقتی شما میایید به امور مدیریتی و رده‌های بالاتر میرسید، می‌بینید درصدی که اونها در اون مشاغل هستن بسیار کم هست، که این باز میگرده به نظام ایدئولوژیکی که این حاکمیت در ایران حاکم کرده و تا این نظام ایدئولوژیک برنیافته متاسفانه بانوان ایران زمین با این مشکلات سرکله خواهند زد. جای تأسف داره واقعا وقتی همونجور که اشاره کردین اکثر علاقمندان به رشته پزشکی و کادر درمان معمولا خانم‌ها هستن، ولی در پست‌های مدیریتی که همون نظام سلامت باید مدیریت بشه چندان جایگاهی ندارن. در وزارت خونه حتی یک بار وزیر بهداشت خانم نداشتیم، حتی معاونین وزیر بهداشت هم اکثرا مرد هستن که این جای تأسف داره.
خب مهمانان عزیز، ما داریم به آخر برنامه میرسیم. ممنونم از مشارکت شما در این دو برنامه اخیر و مخصوصا برنامه امروز. جناب دکتر شکوه امیری، نکته‌ای در پایان دارید؟ مخصوصا اینکه نمیخوایم فقط از ناامیدی حرف بزنیم، در فردای آزادی مردم ما میتونن چه انتظاراتی داشته باشن از یک نظام سلامت خوب؟ من اولین نفری هستم که برمیگردم به ایران. وقتی که از ایران اومدم بیرون به امیدی که تخصص بگیرم برگردم ایران، ولی دیدم شرایط سیاسی طوریه که من برم ایران منو میکشن. برای لازم نبود که من برگردم، در خارج موندم، همه کارا رو به اسم ایران کردم، اسم ایران رو بالا بردم و فردا روزم اولین فرصت برمیگردم. و من مطمئنم که خیلی از دوستان ما برخواهند گشت، نه به خاطر اینکه اوضاع بدی دارن، ما اوضاع بسیار خوبی اینجا داریم، همه جور به اصطلاح کارهایی که باید انجام بدیم انجام دادیم، ولی مملکت من ایرانه، دل من برای ایران میتپه و برای ایرانی. برمیگردیم این نقطه مثبتی هستش که ما همه برخواهیم گشت، امیدوارم، و به ایران خدمت خواهیم کرد. منتظر ما باشید، ما منتظر اون روز هستیم. درود بر شما. دکتر سعیدی، شما نکته دارین در پایان بفرمایید. ایران واقعا آینده خیلی روشنی خواهد داشت، چون که ایران اولا کشوری هست که منابع خیلی زیاد داره. یکی از مهمترین سرمایه‌هایی که در ایران هست سرمایه انسانی هست. ایران شما می‌دونید کشوری هست که نسبتاً جوونه، بیش از 2/3 جمعیتش زیر 40 و در اینها تحصیل کرده هستند و از لحاظ سرمایه انسانی فکر کنم ایران یک از کشورهای بسیار یونیک در تمام دنیا هست و این آینده نوید یک آینده بسیار درخشانی رو برای ایران میده. خیلی ممنونم از شما. در اینجا میریم به خاطر آینده ایران به سرود ایران گوش میدیم با جان و دل و به اتفاق مهمانان عزیز، شما عزیزان و همه بینندگان در هر جایی که ما رو دنبال میکنین، به خدای ایران میسپاریم تا در فردای آزادی همه با هم برای ساخت ایران و مخصوصا همکاران کادر درمان برای ساخت نظام سلامتی عادلانه و با استانداردهای روز دنیا و این شدنی دوستان، در این شکی نداشته باشید. حضور دلگرمی و آن نقش صدها هزار متخصص کادر درمان در کشورهای خارجی است که به قول دکتر امیری همه ما برخواهیم گشت. تا هفته بعد و برنامه بعد با سرود زیبای ایران ای مرز پرگوهر شما رو به خدا میسپاریم. شب و روز خوش. خدا نگهدار. زنده باد ایران. Upon